نتونستم شما رو ببرم حمام، برای همین حمامو براتون آوردم اینجا گوگلیا. روتین یه موی فر خوشگل گوگلی از داخل حمام شروع میشه. خیس بود. یه ماسک موی داخل حمام مخصوص موی فر احتیاج داریم. کاندیشنر رو برمیداری میزنی به ساقه موهات. بریشه موهات اصلا نزنش قولی. 5 تا 10 دقیقه این مواد باید روی موهات بمونه. بعد با یه شونه دندون درشت شروع میکنی شونه کردن. اسکرانچ میکنی. یه وقت نری کامل همه ماسک مو رو بشوری یا اوی. یه آبکشی ساده مثل من کافی. از حمام اومدی بیرون حوله نمیپیچی دور موهات، خیسی موهاتو با دست میگیری. این روتین داخل حمام بود گوگلی. روتین بعد از حمام رو توی پیجم زیاد واسط گذاشتم. من میرم خوش میکنم و برمیگردم تا بهت نشونش بدم. اگر فکر میکنید که موهاتون یکم وز شده، از یه سرم مو یه ضد وز میتونید استفاده کنید. به نظرت چطور شد؟ اگه دوست داشتید شما هم روتین موهاتون رو بنویسید تا اینجا همه موفر رو ازش استفاده کنیم. ویدیو بعدی میبینمت. فعلا خدافظ.